پخش اخیر سریال تلویزیونی عربستان سعودی با محوریت زندگی معاویه بحث و جدل‌های فراوانی را در سراسر جهان اسلام برانگیخته است. معاویه شخصیتی که در تاریخ اسلام هم مورد احترام و هم مورد نکوهش قرار گرفته، نقش محوری در توسعه جامعه اولیه مسلمانان داشته است. این سریال جدید سوالات قدیمی درباره میراث او را دوباره زنده کرده و بحث‌هایی را درباره تلاقی تاریخ، سیاست و بیان هری برانگیخته است. این سریال با تولید پر زرق و برق و داستان سرایی دراماتیک خود مخاطبان را مجذوب خود کرده است، اما به دلیل به تصویر کشیدن وقایع و شخصیت‌های کلیدی تاریخی با انتقاداتی نیز مواجه شده است. برخی استدلال می‌کنند که این سریال معاویه را ستایش می‌کند، در حالی که برخی دیگر آن را بررسی دقیق یک شخصیت تاریخی پیچیده می‌دانند. در این مقاله به زمینه تاریخی زندگی معاویه، بررسی محتوای سریال سعودی و واکنش‌ها به آن و تحلیل تاثیرات سیاسی احتمالی در پس ساخت آن خواهیم پرداخت. برای درک جنجال‌های پیرامون سریال سعودی، درک جایگاه معاویه در تاریخ اسلام بسیار مهم است. معاویه از یاران پیامبر اسلام و از مدیران ماهر بود که نقش مهمی در گسترش امپراتوری اولیه اسلام داشت. او در زمان خلافت عمر و سپس در زمان خلافت عثمان به عنوان فرماندار شام خدمت کرد. با این حال، میراث معاویه عمیقاً با اولین جنگ داخلی بزرگ در جامعه مسلمانان معروف به جنگ جمل گره خورده است. این درگیری که پس از طرور خلیفه عثمان به وجود آمد، معاویه را در مقابل علی بن ابی طالب، پسر عمو و داماد پیامبر قرار داد. نبرد صفین، رویدادی مهم در این درگیری، شکاف در جامعه مسلمانان را بیشتر کرد. نبرد صفین که در سال 37 هجری قمری رخ داد، نقطه عطفی در تاریخ اسلام بود و تا به امروز منبع اختلاف نظر است. در صفین، نیروهای معاویه که با شکست مواجه بودند، قرآنها را بر سر نیزه ها بلند کردند و خواستار داوری و حل فصل مذاکره شدند. علی موافقت کرد، اما گروهی در سپاه او که بعدها به خوارج معروف شدند با این تصمیم به شدت مخالفت کردند و آن را خیانت به خواست خدا دانستند. اگرچه داوری در نهایت به حل و فصل درگیری منجر نشد، اما منجر به انشعاب در صفوف علی و تضعیف موقعیت او شد. معاویه سرانجام پیروز شد، خلافت اموی را تأسیس کرد و اولین حاکم این سلسله قدرتمند شد. با این حال، میراث صفین همچنان سایه بلندی بر جای گذاشت و اختلاف نظرها بر سر تفسیر آن، اختلافات کلامی و سیاسی را در جامعه مسلمانان برای قرنها دامن زد. سریال سعودی درباره معاویه از زمان اعلام ساختش با ارزش‌های بالای تولید و بازیگران ستاره‌دار سر و صدای زیادی به پا کرده و بینندگان زیادی را به خود جلب کرده است. این سریال زندگی معاویه را از سالهای اولیه‌اش به عنوان یار پیامبر اسلام تا به قدرت رسیدنش به عنوان بنیانگذار خلافت اموی روایت می‌کند. با این حال، این سریال به دلیل جانبداری از معاویه مورد انتقاد قرار گرفته است. منتقدان استدلال می‌کنند که این سریال نقش معاویه را در جنگ جمل و رقابت او با علی کم اهمیت جلوه می‌دهد و نسخه‌ای پاکسازی شده از تاریخ را ارائه می‌دهد که با دستور کارهای سیاسی کنونی عربستان سعودی همسو است. به تصویر کشیدن شخص‌های کلیدی مانند علی و عایشه، همسر پیامبر، در این سریال نیز مورد بررسی قرار گرفته است. تاریخ یا داستان، مقایسه سریال با روایت‌های سنتی. یکی از نکات اصلی مورد اختلاف در مورد این سریال پایبندی آن به منابع تاریخی است. منتقدان استدلال می‌کنند که این سریال از روایت‌های معتبر زندگی معاویه که در متون تاریخی سنتی اسلامی مانند آثار طبری و ابن سعد یافت می‌شود، منحرف می‌شود. این متون در حالی که به طور کلی به تیزهوشی سیاسی و مهارت‌های اداری معاویه اذعان دارند،
اغلب او را به ویژه در درگیریش با علی در چهره مطلوب تری نشان نمیدهند. از سوی دیگر به نظر می رسد این سریال نگاه دلسوزانه تری به معاویه دارد و بر تقوای او، نبوغ استراتژیک و کمک‌های او به گسترش امپراتوری اسلامی تأکید می کند. تحول معاویه از شرور تا رویاپرداز. به تصویر کشیدن معاویه در این سریال به عنوان یک سیاستمدار زیرک و رهبری عملگرا به جای یک غاصب قدرت طلب باعث شده است که برخی آن را به تحریف تاریخ متهم کنند. این سریال با برجسته کردن دستاوردهای اداری معاویه و کم اهمیت جلوه دادن جنجالهای پیرامون به قدرت رسیدن او به نظر می رسد که تفسیر جدیدی از میراث او ارائه می دهد. با این حال این تفسیر مجدد باید در چارچوب عربستان سعودی معاصر دیده شود. پادشاهی عربستان که در حال حاضر تحت رهبری ولیعهد محمد بن سلمان دوره تحولات چشمگیر اجتماعی و اقتصادی را پشت سر می‌گذارد، به طور فعال در پی تغییر چهره خود در صحنه جهانی است. سریال معاویه با تمرکز بر یک شخصیت قدرتمند و متحد کننده از تاریخ اسلام می‌تواند به عنوان بخشی از این تلاش گسترده‌تر برای ارائه تصویری از عربستان سعودی به عنوان یک نیروی مدرن و تأثیرگذار در جهان اسلام تلقی شود. عربستان سعودی امروز قدرت، سیاست و شکل دهی روایت‌ها. تولید و پخش سریال معاویه را نمی‌توان از فضای سیاسی و اجتماعی کنونی عربستان سعودی جدا کرد. این پادشاهی تحت رهبری ولیعهد محمد بن سلمان برنامه اصلاحات بلند پروازانه ای را با هدف مدرن سازی اقتصاد و تنوع بخشی به منابع درآمدی غیر از نفت آغاز کرده است. با این حال این اصلاحات با سرکوب مخالفان و تشدید کنترل بر رسانه‌ها همراه بوده است. بنابراین سریال معاویه را میتوان به عنوان بخشی از یک استراتژی گسترده‌تر برای شکل دهی افکار عمومی و ترویج روایتی خاص از تاریخ اسلام که با دیدگاه دولت کنونی همسو است در نظر گرفت. فراتر از صفحه نمایش، تأثیر سریال بر جهان اسلام. تأثیر سریال سعودی درباره معاویه فراتر از صفحه نمایش است. این سریال بحث‌ها و گفتگوهای داغی را در جهان اسلام درباره حافظه تاریخی، نقش شخصیت‌های مذهبی در سیاست و رابطه هن و تبلیغات برانگیخته است. برخی از بینندگان از این سریال به خاطر داستان سرایی جذاب و تلاشش برای روشن کردن دوره‌ای مغفول از تاریخ اسلام تمجید کردند. با این حال برخی دیگر نگرانی خود را ابراز کردند که تصویر تحریف شده سریال از معاویه میتواند تنش‌های فرقه‌ای موجود در جهان اسلام را تشدید کند. نتیجه گیری: داستان معاویه، داستانی جاودانه از جاه طلبی و ایمان. سریال سعودی درباره معاویه بدون شک علاقه به زندگی و میراث این شخصیت بحث برانگیز از تاریخ اولیه اسلام را دوباره برافروخته است. در حالی که ارزش سرگرمی و کیفیت تولید سریال غیرقابل انکار است، دقت تاریخی و انگیزه‌های سیاسی احتمالی آن همچنان موضوع بحث‌های داغ است. در نهایت، این سریال به عنوان یادآوری قدرت روایت‌های تاریخی و توانایی آنها در شکل‌دهی درک ما از گذشته عمل می‌کند. همانطور که بینندگان با تصویر سریال از معاویه دست و پنجه نرم می‌کنند، مجبور می‌شوند با سوالات پیچیده‌ای در مورد ماهیت رهبری، نقش ایمان در سیاست و چالش‌های تفسیر تاریخ از دریچه معاصر روبرو شوند. داستان معاویه پر از جاه طلبی، ایمان و تراژدی همچنان با مخاطبان امروزی طنین انداز است و به ما یادآوری می‌کند که گذشته هرگز واقعاً گذشته نیست و پژواک آن همچنان حال ما را شکل می‌دهد.